خب تو این ویدیو میخوایم آستین رو شروع کنیم. آستین قرار از این قسمت رد بشه، بهتر که این قسمت آزاد باشه توی عبور و مرور. به خاطر همین ما اندازه مشتمون رو میگیریم و به همون اندازه اینجا دونه هامون رو میبافیم. خب اون یک آستینمون که بافتم 12 تا دونه برای قسمت پایین آستین سر انداختم. الانم اینجا با همون 12 تا دونه شروع میکنم. شما هم اگه خواستین اندازه بگیرین حتما قسمت مشتتون رو اندازه بگیرین، چون بالاخره این بعد از این قسمت رد بشه دیگه، آستین پایین آستین. خب این دونه اول رو دوختش رو باز میکنیم، یعنی ما از دونه دوم شروع میکنیم. پس میام 12 تا طبق اون چیزی که حالا برای اون یکی آستین بافتم و اوکی بوده، میام 12 تا دونه رو سر میندازم. دو سانت شد و وقتی اندازه مچم میگیرم باید اندازه باشه همونطور که میبینید. اوکی. خب پس این 12 تا رو سر انداختم. حالا شروع میکنم به بافت. با توجه به اینکه میخوام یه بافت گرد رو بزنم، میام این دونه آخر رو از این دونه اول رد میکنم و بافتم رو به صورت گرد ادامه میدم. چون میخوام لبه آستینم مثلا این چند سانت اولش یه حالت کش بافت داشته باشه. خیلی این کاموا اونجوری نیست که حالا توی بافت مثلا کش بیاد و اینا، ولی من میخوام یه حالت قشنگی داشته باشه. به خاطر همین میام یکی در میون یه دونه رو از بیرون رد میکنم، یه دونه رو از داخل. دونه اولم علامت میزنم با این کلیپس کوچولو. پس یه دونه رو از داخل رد میکنم، یه دونه رو از بیرون. خب من الان 12 تا دونه دارم. خب از اینجا به بعد میام توی هر دونه 2 تا میبافم، یعنی اینکه 2 تا دونه رو میکنم داخل هر یه دونه. اینجا یعنی در واقع حالت افزایش داریم دیگه. میخوام که آستینم توی دست یه حالت پفکی داشته باشه. به خاطر همین اینجا رو تنگ تر بافتم، یعنی اینجا رو اندازه مچم بافتم و بعد یه پفی به کار دادم. شما میتونید مثلا همونو از اولش مثلا گشاد بگیرید دیگه، به سلیقه خودتون بستگی داره. سلیقه خودتون بستگی داره. از اینجا به بعدش تمام بافتا ساده است. من این تک تک این دونه هایی که اضافه کردم رو میبافم. الان 24 تا دونه دارم. من با همین 24 تا دونه به اندازه قد دلخواهم میبافم. ولی اگه شما احساس میکنید که مثلا این 24 تا دونه کمه و نیاز دارید که بیشتر اضافه کنید، یا حالا با هر مدلی که دارید میبافید نیاز دارید که دونه هاتون بیشتر باشه، میتونید وسط کار به مقدار نیازتون دونه اضافه بکنید. ولی خب من با همین ادامه میدم. خب من چون کارم چند رنگه و یه جوری مولتی کالره، الان میام کاموای رنگ بعدم رو اضافه میکنم. خب من به اون اندازه دلخواهم که میخواستم بافتم. حالا میام چیکار میکنم؟ توی قسمت سراستین و سرشونه، خب اگه دقت کنید که ما یه حالت هلالی باید اون بالا داشته باشیم. میتونیم اینو همین جوری هم وصل کنیم، ولی میایم اون هلالیه رو میسازیم.
اینجا اون قسمتیه که من بافتم و شروع کردم. خب پس اومدم تا اینجا بافتم، میام از اینجا رو برعکس میبافم، یعنی اون هلالیه رو با یه رج بافت اضافه ایجاد میکنم به همین سادگی. پس الان تا اینجا من بافتم، به جای اینکه اینو به این سمت ادامه بدم میام اینو از این ور ادامه میدم. فقط هم یه رج میبافم چون نمیخوام اونقدر حالا سرشونم آویزون بشه. من میخوام این قسمت رو به لباسم وصل کنم. دو تا لبه کار رو به هم میدوزم. بعد خب من 24 تا دونه دارم. دقیقا این دونه که علامت زدم میذارمش اینجا. 24 تا دونه باید ببافیم مثل این. به چه صورت؟ این که از این لبهه این دونه های کار رو میاریم بیرون، یه خورده کار حجیم شده و فیلم گرفتنم سخت شد. خب بعدش میایم مثل حالت کور کردن این دونه ها رو از داخل هم رد میکنیم اینجوری. خب این خود کامواه، پس حواسم باشه که اون رو نبافم. تقریبا میتونم بگم که توی بافت این ژاکت من اصلا از سوزن استفاده نکردم، فقط برای پنهان کردن یه سری اضافه های، مثلا الان این قسمت رو میخوام کور کردم، این قسمت رو میخوام پنهان کنم، از سوزن استفاده کردم، وگرنه توی هیچ قسمت کار من اصلا نیازی نداشت که سوزن استفاده کنم. یعنی تمام این وصل کردن ها رو با خود دونه های کاموا انجام دادم و این خیلی کار رو راحت تر میکرد. ما این قسمت آستینمون رو وصل کردیم، الان این قسمت رو هم میبافیم. بافتش هم که به همون صورتیه که خودتون میدونید، یعنی که این دونه ها حلقه های کاموامون رو، وای چقدر کار بزرگ شده این دونه های کاموامون رو از این حلقه های بافت کناریمون رد میکنیم. این قسمت هم کور میکنیم. پس رسیدیم به این که اینجا این دونه آخر آستینمون به این قسمت زیر کارمون وصل شد. کارمون تموم شد. من حالا یه ذره اینجا رو محکم کاری میکنم با سنجاق یا سوزن اینا، ولی خب رسما کارمون تموم شده به این شکل. خب کارمون رسما تموم شد. این آستینمون هم وصل شد به این شیکی و نازی و قشنگی، خیلی تو تن قشنگه. خب این قسمت های آخر کار رو هم تمیزکاری میکنیم دیگه. همیشه این قسمت های آخر کار تمیزکاری داره دیگه. یه سری نخ هست که باید شما پشت کار پنهون کنید که این نخها انقدر زخیمن و بافته انقدر زخیمن که مثلا شما نیاز ندارین که یه عالمه با سوزن ریز ریز کاری اینا رو تمیز کنید و اینا. این
اینم از این. یه بارم اینجوری نشونش بدم، بعد میپوشمش. حسابی هم بهتون پوز میدم. ژاکت پف پفی ما تموم شد. خب تموم نمیشه دیگه جریان. همینجا من هی میپوشمش بهتون پوز میدم. یه نمای بازم بگیرم. آره یه خورده میزم به هم ریخته است، ولی خب حالا خب از 6 تا کلافی که من گرفتم انقدر اضافه اومده، پس حدودا میشه گفت که 5 کلاف و نیم مصرف شده برای این ژاکت. اینم از این. یه تای خوشگل مجلسی هم بزنم که دیگه تمام بشه.